قرعه‌کشی دور پنجم میهن بارگین سنتر. قوما اگر شما میخواهید که دی 1500 روپیه برنده بهترین موتورسایکل 2026 شونید، شما میتونید که در میهن بارگینینگ سنتر تشریف آورده تیکت بگیرین، در قرعه‌کشی شامل شونین. بلده دور ششم بهترین موتورسایکل ها را کسته میهن بارگین سنتر در قرعه‌کشی اندازمانه. شما میتونین که عمده زود نام خود را ریجستر کنین، در این قرعه‌کشی شامل شونین. بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران امروز میهن لاتری تیکت کسته پنجم درایش خیر خیریتی ختم شد. وینرای پنجم درا کسته زمان 770 نمبر تیکت شه 770 نمبر از زمان کسته بدر شده 125 سیلور اسپیشل سیلور سلفالا. دویمش کسته محمد علی 551 نمبر محمد علی از محمد علی کسته بدر شده 125 گولد اسپیشل گولد تیکت نمبر محمد علی است 551 نمبر. از رضا فاطمه کسته 688 نمبر تیکت نمبر شی از اینا بدر شده. برای ازنا هوندا 70 بدر شده. برای چارمنا کسته چارمنا مختار علی 558 نمبر تیکت نمبر شه از اینا 125 ساده بدر شده. و امیتر برادرا ششمنا درا کسته میهن لاتری کسته ششمنا درایشی شروع یا بوکینگ ټیکټا شروع یا هر کس که ټیکټ خواهش داره بگیره از تا ملاو مشه از میهن بارگین سنتر. بله ششمنا درا کسته یک دانه وای بی آر، یک دانه 125 سلفا، یک دانه 125 ساده یا اگر از وقت پیش ټیکټا پورا مشه باز امیتر که این دفعه یک دانه مو زیاد کده برای آیندن باز یک دانه زیاد مشه. فی الحال سه برای اگر از وقت پیش ټیکټا پورا شد چارمنیشم میدمونی منیشی. السلام خداحافظ. خیر وش مامون. سلام دوستای گل قدزمو موجود است یکی از خوشنصیبای پنجم دوری لاتری میهن. برار نامشم چیز است؟ محمد علی. بسیار مبارک شونه که برنده ازی درا شدین و بلده از مویر بگین که چند دفعه شما در لکی درا شرکت کردین یا تیکت گرفتین؟ یار از ما دفعه سومی دیگه میشه دفعه تیکت گرفتیم خلاص هم دفعه سومی دیگه بس. بسیار خوب. خب تیکت نمبرشم چند است که این دفعه بر شده؟ 551. بسیار خوب. بسیار زیاد مبارک شونه انشالله در خوشی استعمال کنن. قدزمو دویمنه برنده پنجمنه میهن لاتری قدزمو موجود است. یک جوان کاکا نوربن بیه. لاله نام تو چیزه؟ زمان. خب تیکت نمبرشم چند است؟ 770. این چندمنه دفعه بوده که در لاتری میهن کس شما حصه گرفته بودن؟ ماشاءالله. بسیار خوب. خب مبارک شونه. کدام موتورسایکل جیت کردین؟ خب بسیار خوب. خب در خوبی استعمال کنین انشالله که ویلینگ نکنی دیگه. خب اگر روز که ویلینگ کردی موش کردی پس کی میرین میجستان جور باشین دوستا. دیگه ای بوده یکی دیگه برنده ازی میهن لاتری که پنجم دفعه شنمیز 4 موتورسایکل بوده. دوستا ما موجود هستیم قدیس سوم برنده پنجم لاتری میهن بارگین سنتر و قد از ما موجود است سوم برنده شه. برار نامشم چیزه؟ مختار. برار تیکت نمبرشم چند بوده؟ 558. چند دفعه بود که شما دزی قراندازی شرکت کرده بودین؟ 4 دفعه. بسیار خوب. اور بلده دوستا چیز پیغام دارن؟ خب امیال چقدر خوشی؟ بیخی زیاد. خب مبارک شونه موتورسایکل بلدشم جور باش. دوستاش 1500 روپیه خونده 15
25 ماڈل شد. دیگر دوستان گزارش است که باید میهن برگ سنتر روکن تیکت بگیرن. چکو دین بلدین. یعنی نام چیه؟ زمان برار ما امروز کست وینر میهن لاتری کست پنجم نترایشی یک وینر شی زمان است که 125 سال پالا بدل شده برشی یعنی رسید و وارنت کارت شی خدا قدم شینه کنه برای تو ادیجان جوری یعنی موتورسایکل تو لالی ایگو دیگر حالا کوکایتون برو استاد بیا لالی امی دیگر بیا काय शिकली مبارک شون از زمان तिकीट नंबर 55 इम्रोज एक अशी इनामती स्पेशल गोल्ड 15 स्पेशल गोल्ड बदलता खुदा कदम शिने कने बरे तू ममदली जान खुदा कदम शिने कने मी रसीद वारंटी पास लाला अरे तमाम चीज शेनी रसीद चंबरे इसे शफिगर कट की कदी जान जोरी ब्रदा मुख्तार आगाई दिल नवाज मैहन लाटरी के साथ पंचुने ट्राइशे विनर सेमना विनर शिकस्त मुख्तार अलिया از مختار بدل شده 125 ساده 125 ساده بدل شده خدا قدم شده کنه مختار جان خدای جانی جوری برای جان این رسید و وارنتی کارت داده این رم پانیش دیگر کی کنه توی داده بیا شده رو تو بیاره اون توی شده این باشه اون باشه این طرف تو خید بار بخیر میهن لاتری کستا پنجمنا قراندازی کستا چهارمنا وینر اکبر علی است اوندا 70 البته اسپورت چنی از رشته دارایشی بدل شده اونا خودون سیاست از گو سیاست بدل شده मतलब टिकट से ददिस अकबर बुदा अकबर ददत के मकतूब यारो पंजुमना चारमना विनर के अकबर अली दनामी रिदा फातिमा विनर चारमना विनर के रिदा फातिमा होंडा 70 खुदा कदम शने जना ए नंबर नाम बारा शने ऐसी दे या اینجا تو اکبر جان